آب و مسائل پیرامونی اون این روزا به عنوان یکی از معضلات اصلی کشور ازش یاد میشه که ما در موردش شنیدیم یا درگیر تاثیراتش. اما ریشه اصلی این مسئله کجاست؟ چرا ما به این نقطه رسیدیم؟ آیا راه حلی برای حل این مسئله وجود داره یا نه؟ سلام. برای اینکه بتونیم بهترین مسئله رو درک بکنیم لازمه که نگاهمون رو از سطح شهرها به سمت کل کشور تغییر بدیم. طی یک دهه گذشته در رابطه با بحران آب و پیامدهای پیرامونی اون تو صحبت‌های متخصصین و اخبار روزانه هشدارهای جدی داده شد. یکی از جمله‌های معروفی که هممون تو این زمینه شنیدیم اینه: آب هست ولی کم است. اما جالبه بدونید که بحران آب چیزی نزدیک به 2 دهه است که به عنوان یکی از مسائل مهم مطرح میشه و کار تا جایی پیش رفته که تو سال 96 گروه تحقیقاتی آینده‌بان 100 مشکل و مسئله اساسی ایران رو فهرست میکنه و موضوعات دوم، هشتم، 33 و 39 در رابطه با بحران آب و پیامدهای پیرامونی اون. اما برای درک بهتر بحران آب لازمه که 2 نکته رو بررسیم. یک، تعریف خود آبی که روی زمین جاری میشه و دوم، جغرافیای ایران. دانشمندان آبی که روی زمین جاری میشه رو به 3 دسته تقسیم میکنن: آب سبز، آب آبی، آب خاکستری. آب سبز همون آبیه که توی بخش‌های غیر اشباع خاک نگه داشته میشه و مورد استفاده گیاهان قرار میگیره. در واقع همون آب بارانه که بیشترش هم تبخیر میشه و این مورد استفاده خاصی که داره در رابطه با کشاورزی دیمه. آب آبی که مهمترین دسته قلمداد میشه همون آب روان توی رودها و رودخانه‌ها و سفره‌های آب زیرزمینیه که 35% اون از طریق آب باران تامین میشه و برای کشاورزی غیر دیم، صنعت و شرب مورد استفاده قرار میگیره. و در نهایت آب خاکستری که حاصل پساب فعالیت‌های کشاورزی و صنعتیه. البته بجز فاضلاب و سرویس‌های داشتیم به اون آب سیاه میگه. حالا همین نکات رو توی ذهنتون داشته باشید. به راجع به جغرافیای ایران صحبت کنیم. ایران توی منطقه جغرافیایی 25 تا 40 درجه قرار داره که اصطلاحاً به اون کمربند بیابانی دنیا میگن. همین امر باعث شده که 84% از اقلیم ایران رو منطقه نیمه خشک و بیابانی تشکیل بده و تنها 16% اون رو مناطق مرطوب و نیمه مرطوب تشکیل بده. هرچند با تمامی این تفاصیل رو به دلیل عوامل بیرونی و درونی ایران از لحاظ تنوع محیط زیست از وضعیت خوبی برخورداره و در عین حال کشوری 4 فصل. اما صحبت ما در رابطه با وضعیت آبی ایرانه. ایران به دلیل قرارگیری توی منطقه جغرافیایی که قبلا بهش اشاره کردم جزو 40 کشور کم آب دنیاست. و از لحاظ میزان بارش هم رتبه 164 رو بین 184 کشور دنیا داره. در واقع میانگین بارندگی سالانه ما 250 میلیمتر. 1/3 میانگین جهانیه. البته ما کشور کم آبی هستیم ولی میزان بارشمون اصلا در حد خطرناک نیست. بر اساس بالانس آبی کشور ایران از طریق بارندگی 400 میلیارد متر مکعب آب به دست میاره که 270 میلیارد متر مکعب آب سبز که میتونه مورد استفاده کشاورزی دیم قرار بگیره و بیشترش هم تبخیر میشه. تبخیری که به دلیل قرارگیری توی کمربند بیابانی دنیا 3 برابر استاندارد جهانی. میمونه چقدر؟ 130 میلیارد متر مکعب. مقدار آبی که میتونه مورد استفاده کشاورزی غیر دیم، شرب و صنعت قرار بگیره. اما خیلی از متخصصین معتقدند به دلیل عواملی مثل خشکسالی و تغییرات اقلیمی آب قابل استحصال ایران، یعنی مقدار آبی که میتونه مورد استفاده قرار بگیره، چیزی نزدیک به 100 میلیارد متر مکعب یا حتی کمتر از اون. پس میتونیم نتیجه بگیریم که وضعیت آبی ایران هیچ وقت خوب نبوده و مردم این سرزمین برای اینکه بتونن تو این سرزمین زندگی کنند، اونم به صورت پایدار، باید با شرایط اقلیمیش کنار میومدن. کاری که پیشینیان ما انجام دادن و با ابداع روشی مثل قنات تونستن توی سرزمین دوام بیارن، زندگی کنن و حتی تو دل کویر باغ پدید بیارن. برگردیم سر صحبت قبلی. گفتیم ما نزدیک 100 میلیارد متر مکعب آب قابل استحصال داریم که آب آبی محسوب میشه. از این مقدار 92% برای کشاورزی، 6% برای شرب و 2% مورد استفاده صنعت قرار میگیره. در حالی که استانداردش 70% برای کشاورزی، 8% برای شرب و 22% برای صنعت. و این تفاوت‌ها نشون میده که بخش کشاورزی و صنعت ما چقدر داره ضعیف عمل میکنه. هرچند که هدر رفت آب در بخش کشاورزی اصلا قابل چشم‌پوشی نیست. راندمان آبیاری بخش کشاورزی ما تنها 33% و این آبیاری ناکارآمد منجر به افزایش شوری زمین‌های کشاورزی و کاهش بهره‌وری و استفاده پایدار از این زمین‌ها میشه. اما اشتباه نکنید، ما نمیگیم کشاورزی در ایران غلط و کاملا باید کنارش بذاریم.
اتفاقا مسئله مورد اهمیت در هر کشوری بحث امنیت غذایی اونه. اما امنیت غذایی نباید با خودکفایی در تولید تمام محصولات کشاورزی اشتباه گرفته بشه. چون کسی سرزمینی و پتانسیل این قضیه رو نداره. از بین زمین‌های مناسب برای کشاورزی 2.6% قابلیت کامل کشاورزی، 8% مناسب برای کشاورزی و 89% یا مناطق ضعیف برای کشاورزی هم یا اصلا پتانسیل کشاورزی ضعیف‌تری رو دارن. یعنی که شما منابع بیشتری رو مصرف می‌کنی، محصول کمتری رو برداشت می‌کنی. حالا با توجه به همین نکاتی که گفتم 50% از زمین‌های زراعی ما داخل همون 89% قرار می‌گیره. در کنار اون ما داریم محصولاتی رو کشت می‌کنیم که به شدت آببرند و حتی استراتژیک هم نیستن. دلیلش توسعه بی‌قاعده کشاورزی. محصولاتی مثل گوجه فرنگی، خیار، هندونه و سیب و امثال هم. اما جدای از الگوی کشت غلط در کشاورزی و بهره‌وری پایین اون یه مسئله مهم دیگه هم وجود داره و اون نحوه مدیریت منابع آبی در ایرانه. 4 کنشگر اصلی در حوزه مدیریت منابع آبی ایران وجود داره. شورای عالی آب که وظیفه هماهنگی و سیاستگذاری داره، وزارت نیرو که وظیفه مدیریت پایدار منابع آب و رسوندن اون به دست مصرف کنندگان رو داره، یعنی قدرت اجرایی داره. وزارت جهاد کشاورزی وظیفه سیاستگذاری و توسعه در بخش کشاورزی بر عهده اونه، یعنی قدرت اجرایی داره. و در نهایت سازمان حفاظت محیط زیست که وظیفه‌اش غیر مستقیم، مشورتی و نظارتی. اما روندی که این 4 نهاد طی می‌کنند اصلاً یک پارچه نیست و خود همین امر هم باعث شده که بحران آب تشدید بشه. خود شورای عالی‌ها و مصوباتی که طی جلسه‌های مختلف ارائه کرده، مثلا از سال‌های 95 و 96 به بعد به دنبال حل مشکلات ناشی از بحران آب بوده و نه سیاست‌گذاری برای حل خود بحران آب. به عنوان مثال توی جلسه‌های 4م، 5م و 6م مصوبات این شورا شامل تاکید بر انتقال آب بین حوزه‌ای، اصلاح الگوی مصرف، عدم احداث سدهای جدید، تکمیل سدها و سازه‌های آبی نیمه تمام بوده و رفته رفته و وخیم‌تر شدن اوضاع و مسائل تالاب‌ها، تدوین الگوی کشت با محوریت آب، اجرای پروژه‌های مقابله با تنش آبی در شهرها و روستاها و پرداختن به حقوق محیط زیست رسید. میرسیم به دومین و مهمترین نهاد، یعنی وزارت نیرو که گفتید وظیفه‌اش مدیریت منابع آب و رسوندن اون به دست مصرف کننده است. اما یکی از روش‌های اصلی که برای رسوندن آب به مصرف کننده استفاده می‌کنه، جدای از سدسازی، انتقال آب بین حوزه‌ای که افراد در بکارگیری این روش منجر به بروز معضلات محیط زیستی و اجتماعی شده. در واقع به دلیل محدودیت منابع آبی کشور، انتقال آب راه حل مناسبی نیست، چرا که نه تنها سیستم محدوده مقصد رو وابسته می‌کنه، بلکه محدوده انتقال آب رو هم دچار بحران کمبود می‌کنه. در کنار اون خود وزارت جهاد کشاورزی که وظیفه سیاست‌گذاری و توسعه در بخش کشاورزیه، به دنبال توسعه کشاورزی در مناطق کم آب بدون توجه به محدودیت منابع آب و هیچ توجهی به مدیریت کشت یا مدیریت کشت محصولات نامناسب برای اقلیم ایران نمی‌کنه. در واقع دو بازوی اجرایی اصلی تو حوزه منابع آبی ایران، یعنی وزارت نیرو و وزارت جهاد کشاورزی، به دلیل اینکه هر کدوم به دنبال پیشبرد منافع خودشون هستن، دست به اقداماتی میزنن که نتیجه اون طی دهه گذشته شده تشدید بحران آب. بیاید نکاتی که تا اینجا گفتیم رو مرور کنیم. اول، ایران جزو کشورهای کم آب محسوب میشه و آب قابل استحصال اون نزدیک به 100 میلیارد متر مکعب. دوم، بیشترین مصرف آب تو حوزه کشاورزی و هدر رفت بسیاری تو این حوزه اتفاق میفته. سوم، تغییرات اقلیمی باعث تشدید بحران آب شده. و چهارم، نهادهای درگیر در حوزه مدیریت منابع آبی یکپارچه عمل نمی‌کنه. و نکته آخری که میخوام جلوتر بهش راجبش صحبت کنم، استفاده بیش از حد از منابع آب‌های زیرزمینیه. در طبیعت آب زیرزمینی جزء کلیدی بسیاری از فرآیندهای زمین شناختیه و کارکرد اکولوژیکی داره که باعث ایجاد آبدهی چشمه‌ها، جریان‌های پایه رودها و رودخانه است. و دلیل اینکه درصد قابل ملاحظه‌ای از منابع آب شیرین دنیا رو به خودش اختصاص میده، برای بسیاری از کشورها اهمیت ویژه‌ای داره. اما با رشد سریع فناوری حفر چاه‌های عمیق و نیمه عمیق و هزینه پایین برداشت آب از منابع زیرزمینی، برداشت‌های بی‌رویه‌ای به صورت روزافزون از منابع صورت گرفت. این در حالیه که منابع به شدت آسیب‌پذیرند و قدرت تجدیدپذیری بسیار پایینی هم دارند. ممکنه قرن‌ها و حتی هزاران سال طول بکشه که بخوان تجدید بشه. بر اساس گزارش یونسکو از لحاظ برداشت منابع آب زیرزمینی در سطح دنیا، ایران با جمعیتی به مراتب پایین‌تر نسبت به کشورهایی مثل هند، چین، آمریکا و پاکستان
توی مقام پنجم قرار داره که در این مسئله در تعداد چاه‌های حذف شده در کشور کاملا مشخصه. تعداد چاه‌های حذف شده که طی 4 دهه گذشته به رقم قابل توجه 760,000 حلقه چاه در سطح کشور میرسه و با نگاه به نقشه میتونید به عمق فاجعه‌ای که رخ داده پی ببرید. اونچه که تا اینجا گفتیم ریشه های مسئله و واقعیت کنونی از منابع آبی کشور. وضعیتی که نه طی چند ماه و یا چند سال و طی دهه‌ها و در طی یک روند به اینجا رسید. به حاصل مجموعی از دلایل انسانی، طبیعی و مدیریتیه. به خاطر همین نمیشه برای اون برنامه راهنی مقطعی ارائه داد و نیازمند برنامه‌ای در سطح ملی، منطقه‌ای و نگاهی بلند مدت و میان مدت. در 2 ویدیو آینده به بررسی انتقال آب بین حوزه‌ای و پروژه ایرانرود میپردازیم تا جزئیات بیشتری، راه‌حل‌هایی که گاهی مطرح میشه رو مورد بررسی قرار بدیم و در نهایت پیشنهادات خودمون رو با شما به اشتراک بذاریم. با ما همراه باشید و نظرات خودتون رو در رابطه با این موضوع با ما در میون بذارید. چرا که این مسئله نیازمند یک راه حل جمعی